دوستان ما هممون اینجا برای ریاکاری اومدیم. یعنی اومدیم فقط نشون بدیم که جامعه موتور سوارم این کارو میکنه. مثلا با خود بچهای بگازون هم که داشتیم صحبت میکردیم، حرف این بودش که چه میشود کرد که یه همچین عمل ساده‌ای که خیلی قشنگه، خیلی اتفاق سختی نیستش، از هممون برمیاد، حتی اگر شده مثلا با حضور هم باشه. ببین شاید به خاطر اینه که خیلی همه ما گرفتاریم، شاید انقدر ما خودمون تحت فشاریم نمیتونیم. واقعا چقدر خوب میشه که جامعه موتور سوارا به قول نوین که میگفتش که وقتی جمع میشن یک قطبی رو تشکیل میدن، یک نگاهی رو تشکیل میدن که میتونه هر جایی که قرار میگیرن جذاب باشه. کسی علاوه مالی هم دستش نمیرسه، حضور هم داشته باشه، باعث دلگرمیه.